تغییر ساختار جمعیتی ایران به واسطه مهاجرت بی‌رویه افغانستانی‌ها موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت مصطفی رشیدی است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. مصطفی، قبل از اینکه وارد سوالات بشم اول یه توضیح بده که چرا این مهاجرت افغانستانی ها میتونه به تغییر ساختار جمعیت در ایران منجر بشه. خب با توجه به اینکه ایران یک کشوریه که قبل از اینکه در مورد ساختار جمعیتی صحبت کنیم، ایران یک کشوری است که ظرفیت‌های محدود داره. بخش شرقی کشور ایران تقریبا در حال تخلیه جمعیتی و بیشتر تمرکز جمعیت و ورود مهاجرین به شهرهای شرقی و بعدش کلانشهر تهران. در نتیجه اولین چیزی که به ذهن متبادر میشه به لحاظ جغرافیایی اینه که جمعیت مهاجرین وارد نواحی میشه که خود جمعیت بومی در حال مهاجرت و تخلیه جمعیتی به مناطق مرکزی کشوره. این اولین چیزی که به ذهن میرسه. خب نگاه کن مصطفی، خیلی کوتاه لطفاً توضیح نده. بعد تو تحصیل کرده رشته جغرافی سیاسی و ژئوپلیتیک هستی، در مقطع دکترا قاعدتاً اون چیزهایی که در ذهن تو هست در ذهن مخاطب نیست، در نتیجه کم تخصصی لطفاً صحبت نکن، طوری صحبت کن که مخاطب بتونه متوجه منظورت بشه. الان من خودم نفهمیدم که منظورت چی بود از این که نمیدونم بخشی از ایران نمیدونم مهاجر پذیر نیست و اینها. خب نگاه کنید، بر اساس قانونی که در مورد مهاجرت وجود داره 16 تا استان ورود افغان‌ها ممنوع است، استان‌های غربی و شمالی و بخشی از مناطق جنوبی، و تنها مناطقی شهروندان افغانستانی میتونن وارد بشن که همون مراکز و شرق کشور ایران هستش. و دقیقاً ما در همین منطقه مشکل تخلیه جمعیتی رو داریم از اشخاص بومی. بخش زیادی از جنوب خراسان رضوی، خراسان جنوبی، مناطق کرمان در حال مهاجرتن در اساس بحران‌های محیط زیستی که وجود داره، بحث‌های اشتغال در جنوب کرمان، در سیستان و بلوچستان به مناطق کلان شهری، و در اون منطقه اونها میان و جایگزین اون جمعیت میشن. یک تغییر جمعیتی به لحاظ فضای جغرافیایی که ما میتونیم اینو شاهد باشیم. و مسئله کلی دیگری که وجود داره، خب خیلی ها شاید بپرسن که افغان‌ها نمیتونن بر اساس قوانین ایران بیان اینجا ساکن بشن، مثل جایی که اروپا بهشون حق شهروندی میدن و اینجا بتونن زاد و ولد کنن، جایگزین جمعیت بشن. اما واقعیتی که وجود داره، ورود طالبان، نبود یک برنامه جهانی برای اصلاح وضعیت افغانستان و نبود هیچ گونه چشمانداز بهبودی در افغانستان به عنوان یک کشور، تقریبا من میتونم بگم افغانستان یک کشور مضمحل و ورشکسته شده است متاسفانه. و بسیاری از این شهروندان افغانستانی که وارد ایران شدن به امید ورود به اروپا بودن که پشت دیوارهای چند لایه اروپا گیر کردن، از دیوار ترکیه با ایران، دیوار یونان با ترکیه، دیوار بلغارستان، کرواسی، تا بخوان به اروپا برسن. پس این جمعیت در ایران همینجوری حبس میشن، نمیتونن به افغانستان برگردن که وضعیت بسیار بد هست به لحاظ حقوق انسانی، به لحاظ تهدیدات جانی، به لحاظ شرایط مصطفی یه لحظه وایسا نگاه کن. اطلاعاتی که داری میدی اطلاعات درستی است که همه ما داریم با توجه به رشته تحصیلی که داشتیم. من اطلاعات دیگری ازت میخوام. اول یه چند تا سوال واسم داخل صحبتت به وجود اومد. اول اینکه گفتی در چند استان بیشتر افغانستانی ها اجازه ورود ندارن، درسته؟ علتش چیه؟ علتش اینه که بر اساس قانون، حالا این از زمانی بوده که از تقریبا 30-40 سال قبل یک سری استان‌ها ورود مهاجرین بهشون ممنوع بوده. قبلا میگفتن به خاطر بافت فرهنگی و نبود اشتغال. قبلا این استان‌ها همه سابقه مهاجرفرستی داشتن، ولی حالا بعضی از این استان‌ها این شرایط رو ندارن، ولی همچنان این قانون
این رویه رو ادامه میده. خب این قانون آیا واسه این قانون یه لحظه ببخشید بین مهاجرین و اون اقوامیه که بومی هستن. یه لحظه مصطفی جان ببخشید یکی یکی میرسم. این که مهاجر پذیر نیستن برخی از استان‌ها و قوانین هست، آیا مثلا یک شخصی که اروپایی باشه، افریقایی باشه، امریکایی باشه باز در اون استان‌ها اجازه اقامت و مهاجرت نداره یا فقط مختص افغانستانی هست؟ خب بعضی از استان‌ها خب نقاط حساس مثل شهر نتنز برای هر گونه مهاجری ممنوعه، ولی این استان‌ها معمولاً برای مهاجرین افغان و بعدش مهاجرین عراقی بود که یک دوره خیلی تعدادشون در ایران زیاد خب بود. پس خب اوکی، خب متوجه شدم. نگاه کن، این به باور من این نکته‌ای که داری میگی و این قوانینی که داری میگی قوانین و نکته‌هایی هستن که در راستای تبعیض نژادی و نگاه راسیستی و اون افغانستانی ستیزی است که در جمهوری اسلامی و در ایران شکل گرفته در دهه‌های گذشته. ازت خواهش می‌کنم کلماتی و واژگانی که به هر حال ادبیات جمهوری اسلامی یا ادبیات اصلاح طلب هاست، به هر حال من رسانه اصلاح طلب ها نیستم، هیچ وقت هم نبودم، هیچ وقت هم نخواهم بود. اینکه ورود در برخی از استان ها نمیدونم قوانینی هست، اون قوانین تروریستی، دیکتاتوری و قوانین غیر انسانی جمهوری اسلامی موظف اگر که هر جا مخالف صحبت من هستی بگو، موظفه که هر کسی که پناهنده به ایران میشه بررسی بکنه. یه سازمانی هم گویا الان چند سالیه که فعالیت داره میکنه، سازمان ملی مهاجرت، که در مورد این سازمان هم ازت سوال خواهم کرد. این که در چند استان نمیدونم مهاجران میتونن برن، در چند استان نمیتونن برن، این اصلا یه چیز غیر انسانیه. مگه میشه داخل یک کشور رو بیان تقسیم بکنن که حالا اگر که اون نمیدونم اون در برخی از استان‌هایی که اسم برده الان ما طلبه‌هایی داریم که افریقایی هستن، پس چطور اون طلبه‌ها میتونن داخل اون استان‌ها اقامت داشته باشن و زندگی بکنن، بعد افغانستانی‌ها نمیتونن؟ صحبتم هم این نیست که بیام دفاع بکنم از افغانستانی‌هایی که در ایران دارن جرم مرتکب میشن، دارن جنایت میکنن، اتفاقاتی داره میفته روزانه در سوشال مدیا، شاهد اتفاقاتی هستیم که حالا ایرانی‌ها نمیدونن به خونه افغانستانی‌ها حمله میکنن یا اینکه افغانستانی‌ها دارن جرم و جنایت‌هایی رو در ایران میکنن. یکی از دلایلی که این موضوع رو مطرح کردم و مصطفی رو آوردم که در مورد مسائل جغرافیایی سیاسی صحبت بکنیم اینه که یکم این موضوعات بازتر بشه. الان یه مقدار در مورد این واسه من صحبت بکن و بعد در مورد سازمان ملی مهاجرت لطفاً به من بگو اصلا سازمان کی هست، در رأسش کیه و چه وظایفی داره؟ خب من یه نکته در مورد فرمایش قبلیتون اشاره بکنم، این که من اصلا کاری به قوانین جمهوری اسلامی ندارم. من هم خیلی منطقی در این ندیدم که چرا بعضی استان‌ها ورود بهشون ممنوعه، چرا بعضی استان‌ها نه. اون ما اصلا قانون رو تایید نمی‌کنیم. و مسئله بعدی اینه که اگر یک کشوری ظرفیت داره واقعا میتواند، چون اولویت جان انسان هاست، خب باید کمک بکنه به پناهندگان. ولی 3 تا مسئله کلیدی من میگم، برمیگردم به بحث همون سازمان ملی مهاجرت. این 3 تا مسئله دغدغه ایرانی هاست. کاری هم ندارم یه عده خب در بین افغانستانی ها یا ایرانی ها خب به افراد کشیده میشن در مورد مسئله مهاجرت، اما چیزایی که دغدغه واقعیه، اونایی که پژوهشگرن یا خود مردم عادی که دوست ندارن به افغانی‌ها سخت بگذره ولی از این مسائل هم نمیتونن بگذرن. یکی عدد و جمعیت مهاجرین افغانه که هیچ کسی آمار دقیقی نمیده ولی میگن خیلی آمار زیاده. یکی برهه حساس انقلاب ملی سکولار و دموکراتیک ایرانه که در حال جریان اون کشاکشی که بین نظام دیکتاتوری جمهوری اسلامی هست و مردمی که به دنبال آزادی و استقلال کشورشون هستن که از اشغال این حکومت ایدئولوژیک. و یه مسئله دیگه که وجود داره در طی چند دهه ناکارآمدی جمهوری اسلامی، اساساً ظرفیت‌های اقتصادی، خدمات، محیط زیست، شغل، مسکن در ایران به شدت به اضمحلال رفته و ایران به باور من با این ظرفیت محیط زیست و خدماتی که وجود داره حتی توان خدمت رسانی به نیمی از جمعیت خودش رو هم نداره. این 3 تا مسئله دغدغه شهروندای ایرانیان بر اساس اون چیزی که من جستجو کردم. حالا مسائلی که حکومت به دنبال چیه یا بعضیا که خیلی در جانب مهاجرین افغانن یا یه عده که خیلی در جانب ستیزش با مهاجرین افغانن، اون یک مسئله جداست. این 3 تا مسئله دغدغه
یعنی مردم ایران هستن. مردم ایران خیلی ستیزش ندارن با مهاجرین افغان، چرا که هم ریشه زبانی دارن هم سابقه تاریخی. خب گذشته از این مسئله، سازمان ملی مهاجرت، یه لحظه وایسا نگاه کن، چند تا نکته لابلای صحبتات داری سرفصل‌های خوبی رو مطرح می‌کنی، اما در حد سرفصل ازشون میگذری در حالی که موضوعات خیلی مهمی هستن. به عنوان مثال این نکته رو بگم، گفتی که قانون رو تایید نمی‌کنی، وقتی که برمیگردی از واژگانی استفاده میکنی و در همنشینی کلماتت از واژگانی استفاده میکنی که در راستای تایید، میگی که طبق قانون در چند استان اجازه ندارن. وقتی میگی طبق قانون و اشاره نمیکنی که اون قانون درستی نیست، خب اونجاست که من میستم میگم آقا این قانون درستی نیست و این رسانه جمهوری اسلامی نیست که بخوایم این گونه بگیم طبق قانون بر اساس انتخاب واژگان خودت. گفتم ازت میخوام که حالا اولین باری هم هست که مصطفی مهمان برنامه وضعیت قرمز، یه مقداری من تند صحبت میکنم و قابلیت و توانایی این برنامه این گونه است که تند و صریح صحبت بکنم. نسبت به واژگان هم خب همیشه حساس هستم، چون واژگان انتقال مفاهیم رو انجام میدن. بعد در مورد بحث انقلاب ملی و مهاجرت افغانستانی ها که اشاره کردی، یکم در مورد این موضوع صحبت کن که انقلاب ملی که ایرانیان دارن رقم میزنن و مهاجرت افغانستانی ها که میتونه ضربه بزنه به انقلاب ملی ما ایرانیان، یکم در مورد این موضوع صحبت بکن. در مورد بحث حضور افغانستانی‌ها در ایران، خب این تحلیلی، این نظری که داری میگه که آقا نمیدونم از لحاظ جمعیتی دچار مشکل میشه، خب اینا همه ما میدونیم. به هر حال داخل سوشال مدیا هم که نگاه بکنیم میبینیم که خیلی از کاربران در این مورد اظهار نظر کردن، صحبت کردن، تحلیل های درستی دادن که از تحلیل هایی که عمده کاربران ایرانی دارن میگن که آقا حضور افغانستانی ها سبب میشه که اون مکان های ارزان قیمتی که در حاشیه شهرها هست اونها این مکان ها رو بگیرن و ما که خودمون ایرانی هستیم دیگه و بودجه و سرمایه‌ای نداریم که در محله‌های مرکزی زندگی بکنیم یا اینکه در محله‌های متوسط به بالا زندگی بکنیم و مجبوریم در حاشیه‌ها زندگی بکنیم. حضور افغانستانی‌ها اونجا سبب میشه که جایی برای خود ما نباشه، که یک چیز خیلی طبیعیه داخل اروپا. اگر اروپا میاد مهاجر میپذیره، برای شهروندان خودش اول یک حداقل‌ها و استانداردهایی رو تامین کرده و بعد در کنار اون میاد کارهای انسانی و کارهایی میکنه که به مهاجرانی که مشکل سیاسی داشتن، مشکل اقتصادی داخل کشور خودشون بوده و پناهنده شدن به اونها اهمیت میده. میرسه این اتفاق در جمهوری اسلامی نمیفته. یکم در مورد این بحث انقلاب ملی و مهاجرت افغانستانی ها اگر صحبت بکنی بعد بریم سراغ سازمان ملی مهاجرت، ممنونت میشم. بله سپاسگزارم. اشاره کردیم به اون مسئله قانون. بله من اصلا شاید کلماتی که کنار هم چیدم اونو به ذهن متبادر میکرد، در حالی که بله من اصلا قوانین جمهوری اسلامی عادلانه نمیدونم و منطقی هم نیست. قبل از این که به خود مسئله انقلاب ملی اشاره بکنم، این که جمهوری اسلامی در یک کلام، چون یک حکومت بحرانزیه، از هر بحرانی میخواد برای خودش یک سوژه درست کنه. یکی از این سوژه‌ای که از دل بحران مهاجران افغانستانی در میاره اینه که ناکارآمدی خودش رو بندازه گردن مهاجرین افغانستانی چند ماهی یا 2-3 سالی، که بگی خب ناکارآمدی از ایناست، مردم مشغول مهاجرین افغانستانی بشن که به ایران پناه آوردن و صورت مسئله که ناکارآمدی و ظلم جمهوری اسلامی فراموش بشه. این از این. مسئله‌ای که در مورد انقلاب ملی وجود داره، ما یه چند تا مسئله رو در قبال ایرانی‌ها داریم. یک جامعه میزبان با سابقه حدود 150 تا 200 سال آشنایی و ارتباطات با اون تغییراتی که در جریان دنیا وجود داره در غرب بوده و ایرانی‌ها از بین 200 تا 150 سال پیش جامعهشون دچار یک سری تغییرات شده در قبال غرب که چرا غرب اینقدر توسعه پیدا کرده و ما نکردیم. حتی یه اتفاقات منفی هم افتاده، ولی هرچه بوده واکنش به این بوده که چرا غرب پیشرفت کرده. از 120 سال پیش ما مبارزات خیلی جدی رو داشتیم، مشارکت همه مردم، یعنی یک مشارکت ملی در انقلاب بزرگی به اسم مشروطه داشتیم که یه چیز بی‌نظیر بوده در خاورمیانه. ما دوره تنظیمات رو داشتیم، دوره اصلاحات شخصیت‌های بزرگی که بودن. حالا در دوره قاجار به رغم ناکارآمدی پادشاهان قاجار، اینا با توجه به تغییر گام به گام ذهنیت ایرانی‌ها، اینا اومدن یک سری اصلاحات ایجاد کردن. انقلاب مشروطه، بعد خیزش اشخاصی که تشخیص دادن اینجا ایران است. یکی مثل رضا شاه وقتی میاد لزوم یک پارچگی ایران رو میبینه، وقتی رضا شاه میاد بحث سکولاریسم رو
سعی میکنه به لحاظ در آموزش کوتاه کردن دست آخوندها از آموزش، در بحث قضاوت، بحث قوه قضاییه، تمام اینا یه بخشی حدوداً ما 60 سال سکولاریسم دولتی داریم، نهادسازی در سکولاریسم داریم و بعدش هم در دوره‌ای که جمهوری اسلامی میاد با اون سرکوبی که وجود داره که مترادف میشه با حکومت دینی. خب ما تقریبا 10-15 سال قبل این سکولاریسمی که قبلا ما یه تجربه حدوداً 60 ساله در دل دولت سکولار و مدرن پهلوی داشتیم، مدرنساز پهلوی داشتیم، الان داره نتیجه میده. یعنی ما یک خاطره خوب از یک حکومت سکولار ملیگرای نوساز داریم، مدرن خواه داریم و حالا مردم دارن یکی برمیگردن به دوره پهلوی و از یه طرف هم تجربه جهانی و ظلمی که یک حکومت دینی برشون داشته. ما به یک نقطه رسیدیم که الان یک جامعه سکولار داریم، یه آدم مذهبی، یه آدم غیر مذهبی کنار هم لزوم نبود حکومت دینی و اداره کشور بر اساس قوانین عاقله و منطقی بشری رو حس میکنن. خب این تجربه ما ایرانی هست، جامعه میزبان. اما جامعه افغانستان هم باید در ظرف مکانی خودش بسنجیم. جامعه افغانستان خب به واسطه این که در یک شرایط حایل بوده تحت عنوان ژئوپلیتیک حایل، افغانستان رو به این شکل چیدن که انگلستان بتونه از مستعمره کمپانی هند شرقیش در مقابل روسیه دفاع بکنه و سرنوشت مردم افغانستان رو به این وضعیت انداختن، بازی قدرت‌های بزرگ که از یک سری منافع ژئوپلیتیک و بحث‌های سرزمینی و منافعی که در هندوستان داشتن دفاع بکنه. از یک طرف هم روسیه از سمت شمال و انگلیس از سمت جنوب و شد اون چیزی که جغرافیای امروز افغانستانه. خب افغانستان متاسفانه دچار فراز و نشیب‌های زیادی شد. بحث دوره پادشاهی، دوره ورود شوروی به اونجا، بعد واکنش آمریکا و ورود طلاب از محدوده حاشیه دهلی و پاکستان به اونجا، ورود گروه‌های افراطی و بعداً شکل‌گیری طالبان تا به امروز که مردم افغانستان فرصت یک ملت سازی نداشتن، یعنی حس این که همه ما یک ملت هستیم. دو، برآورد اون که یک حکومت ملی یا و آرمانخواهی سیاسی مبتنی بر ملت واحد، اون چیزی که ما در ایران با شدت و ضعف داشتیم. یعنی ما یک آرمان سیاسی داریم امروز ما ایرانی‌ها که یک حکومت ایرانی می‌خوایم، یک حکومت سکولار ایرانی، یک حکومتی که به حقوق همه مردم ایران احترام بذاره، یعنی اینکه دموکراته. خب چون ما یک جغرافیا و تاریخ متفاوتی و ما ایرانی‌ها و افغانستانی‌ها تجربه کردیم، پس یک شکافی بین ما وجود داره. اصلا هم مسئله ارزشی نیست، هنجاری نیست، یک واقعیت تاریخی، جغرافیایی و سیاسیه. خب خیلی عظیم جمعیتی که از یک جامعه مهاجر میاد و یک جامعه میزبانی که خودش در شرایط شکننده و انقلابی قرار داره و یک حکومت مذهبی که بحرانزیست و به دنبال سوء استفاده هست. خب این مهاجرایی که وقتی وارد میشن، خب همشون مثل قدیمای ایران اون ایدئولوژیک خودشونو دارن، اعتقاد دارن که طالبان اگر نباشد ولی حکومت اسلامی، یک جمهوری اسلامی مثل جمهوری اسلامی قبلی افغانستان میتونه کشور رو اداره کنه. مسئله نیست اگر اسلام هم در اداره کشور نقش داشته باشه و بحث این که اون حالت مفهوم ملت هنوز در افغانستان شکل نگرفته. خب شما این تصور رو دیگه میتونید بکنید که وقتی جمعیتی به اعتقاد من، حالا هر کسی نظراتی داره، بر اساس تحقیقات و سنجش نظرات مختلف، من حدوداً عدد 10 میلیون رو منطقی میبینم که وارد ایران شدن. خب این 10 میلیون اختلاف عقیده است که اینجا دقیقاً مسئله ما هست در برهه انقلاب ملی سکولار دموکراتی. این سه تا واژه رو باید در نظر بگیریم. جامعه مهاجری که با جامعه میزبان در این سه تا قطعا اختلاف داره، اصلا مسئله دیگه ارزش گذاری نیست و این میتونه تهدید کننده باشد در شرایط یک
چجوری بگم موج بعدی انقلاب ملی مردم ایران مثل خب سال یه لحظه وایس مصطفی، یه لحظه وایس، اینجا باید اختلاف نظر شدید دارم، هرچند که با کلیت صحبتت میتونم موافق باشم و ما اختلاف نظر شدید دارم. یک طوری صحبت میکنه انگار که انقلاب ملی ما به سرانجام رسیده، در حالی که ما حالا جدا از دشمن مقابلمون که جمهوری اسلامی ایستاده مقابلمون و داریم باش مبارزه میکنیم ما ملی گرایان، خب یک سری دشمن‌های دیگر هم داریم که خودشون رو اپوزیسیون میدونن، که همیشه گفتم به باور من اپوزیسیون ساخته شده، اغلبشون اپوزیسیون ساخته شده جمهوری اسلامی هستن. ما هنوز سر مفاهیمی مثل پرچم ملی کشورمون، مثل تمامیت ارضی، مثل رسم الخط زبان فارسی، مثل رهبری شاهزاده رضا پهلوی برای انقلاب ملیمون با کسانی که خودشون اپوزیسیون میدونن هنوز اختلاف نظر داریم و آنگونه که تو داری میگی، یعنی اینکه آقا اینها همه حل شده، الان ما فقط مونده که جمهوری اسلامی مشروعیتش هم که داخل جامعه نداره، نمیدونم مشروعیت سیاسیش رو در سازمان ملل از دست بده، دیگه همه چیز درسته، در حالی که اینگونه نیست. ما خیلی کار داریم انجام بدیم. در مورد بحث جامعه فرهنگی که گفتی، خب نگاه کن، اینجا من نقد شدید دارم. اول اینکه این گفتی ایران جامعه سکولار شده، به این اگر هم جامعه سکولار شده باشد که بخش عظیمی از ایران جامعه یعنی اون تفکرات سکولار رو دارد، یک پدیده نوعی است، حتی یعنی بیشتر از 2 دهه عمرش نمیگذره. ما در مورد خواص صحبت نمی کنیم، در مورد اقلیت صحبت نمی کنیم. وقتی در مورد جامعه داریم صحبت میکنیم، یعنی در مورد جامعه‌ای داریم صحبت میکنیم که 90 میلیون جمعیتشه. از این 90 میلیون جمعیت بخش عظیمی از اون جامعه تفکرشون هنوز تفکر مذهبیه. حتی کسانی که میگن که آقا نمیدونم دولت از سیاست جدا باشه، در دهه محرم عزاداری میکنن، نذری میدن، در حالی که ما میدونیم پیام کربلا که در شیعه تعریف میشه، پیام کربلا این بوده که آقا باید حکومت اسلامی باشد. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه تا زمانی که حکومت اسلامی نباشد، ابتدایی ترین اصل اسلام شیعه که امر به معروف و نهی از منکر است و بحث حجاب است، نمیتونه جاری بشه و جریان داشته باشه. در نتیجه حکومت باید حکومت شیعه باشه، قانون باید قانون اسلام و شیعه باشه. در نتیجه میرن نمیدونم یک فعل مذهبی رو دارن رقم میزنن. حتی بخش عظیمی از کسانی که میگن آقا دیگه ما نمیخوایم مذهب در رأس مملکت باشه و در رأس حکومت داری باشه، از طرف دیگه ما بحث فرهنگ رو داریم، ادبیات کلاسیک ما، فرهنگ کلاسیک ما، مذهب، اسلام و کربلا نقش خیلی مهمی ازش دارم و من ضد مذهب هستم. به واسطه ضد مذهب بودنم هم اشراف کامل نسبت به ریشه‌های فرهنگی دارم که چه تأثیرات فرهنگی گذاشته. ما وقتی که بیایم اسلام رو از ادبیات کلاسیکمون حذف بکنیم، بخش عظیمی از ادبیات کلاسیک ما حذف میشه، به خاطر اینکه آقا شاعران، نویسندگان ما که پاشنه آشیل فکری و فرهنگی جامعه ایران هستند، همه یا حافظ قرآن بودن یا مورج اسلام بودند و چیزهایی که در آثارشون می آوردن در همین راستا بوده. وقتی که در مورد روز جامعه صحبت میکنیم، مثل این میمونه که داریم در مورد زبان معیار صحبت میکنیم، و وقتی که در مورد جامعه فرهنگی صحبت میکنیم، مثل این میمونه که داریم در مورد زبان رسمی صحبت میکنیم. زبان معیار و زبان رسمی همیشه در ستیز و در جنگ هستن. چرا؟ به این خاطر که زبان معیار بر اساس نیازهای سطحی روز تعریف میشه و زبان رسمی بر اساس نیازهای، یعنی قدرت داره، ریشه داره و تغییر دادنش و تغییر کردنش چیز خیلی سختیه. در اون بحث مذهب و اینکه ایرانی‌ها به این رسیدن، من بر این باور نیستم که ایرانی‌ها بر این رسیدن که آقا حکومت دیگه نمیدونم در رأس مذهب در رأس حکومت نباشه. همین جامعه‌ای که داریم در موردش صحبت می‌کنیم انقلاب 57 رو رقم زده. انقلاب 57 حتی کسانی که تفکرات چپ داشتن، چپ اسلامی بودن. الان ما در مورد چه جامعه‌ای داریم صحبت می‌کنیم؟ آیا در مورد نسل زد داری صحبت می‌کنی؟ آیا در مورد جامعه‌ای داری صحبت می‌کنی و در مورد نسلی داری صحبت می‌کنی که بخشی از اون جامعه هست اما نسل زد تعریف نمیشه؟ در مورد چه جامعه‌ای داری صحبت می‌کنی؟ بله، نگاه کنید، من نمیگم که جامعه ما از قدیم، این 120 سالی که من دارم روایتشو میکنم اینه که جامعه ما یک جامعه سکولار بوده. نه، ما یه دوره روشنفکری داشتیم که یه عده گرایشات سکولار داشتن. کی مثلا؟ کی مصطفی؟ کی اسم ببریم؟ در دوره قاجار میگم، دوره نیمه دوم قاجار، که چه به لحاظ اون تفکیکاتی بوده، لزوم مدرن سازی بوده که دور کسی مثل میرزا ملکم خان که خیلی اداری تر هم بحث روشنفکری رو مطرح میکرده، هم احساس میکرده که باید در درون دستگاه حکومت یه سری تغییرات ایجاد بشه.
یعنی هم بحث سیاسی هم بحث فلسفه. باوری بر اسلام داشته یا نداشته؟ نگاه کنید، تفاوت هست بین یک کسی که اسلام سنتی مکتبیه و کسی که مسلمان زاده است و اعتقاد به تغییرات مدرن داره. نگاه کن، همین الان در اروپا خیلی نگاه کن مصطفی، نه نگاه کن، مسیحیت با اسلام دوتاشون مذهب هستن اما زمین تا آسمون فرق میکنن. در اسلام نگاه کن، تو هیچ گونه دخل و تصرفی نسبت به فکر خودت نداری. اسلام واسط مشخص میکنه با پای چپ تو مسترا بری یا با پای راست تو مسترا بری. اما در مسیحیت ما میبینیم از قلب کلیسا موسیقی کلاسیک اروپا میاد بیرون، موسیقی بزرگ، موسیقی به اون بزرگی میاد بیرون، موسیقی به اون عظمت میاد بیرون. در نتیجه در اسلام ما وقتی که میایم مثلا با این واژه روشن فکر اسلامی اصلا مشکل دارم. کسی که تفکرات اسلامی داشته باشه، تفکرات مذهبی اسلام داشته باشه، حتی شبه روشن فکر هم نمیتونه باشه. چرا؟ چون که ابتدایی ترین اصل برای اینکه ما بخوایم به یکی بگیم روشن فکر اینه که تردید داشته باشه، شک داشته باشه. کسی که باور مذهبی داشته باشه به اصول باوری و ناخودآگاهی خودش اجازه شک و تردید نداره. در نتیجه در نسبت به واژه روشن فکر من شدیداً اینجا میتونم مقابلت بیستم، بگم آقا هیچ کدوم از افراد رو من نمیتونم حتی شبه روشن فکر کسانی که میخوای اسم ببری رو تعریف بکنم. میشنوم صحبتتون. نگاه کنید، شما یه جای جواب سوال خودتون رو میدین، میگین اسلام حتی اجازه ورود با اختیار خودتون به دستشویی نمیده. همین مشخص میکنه ما الان یک جامعه کاملا نافرمان از این دستورات داریم. یعنی که در رفتار اجتماعی مردم الان مردم ایران کدوم یک از دستورات دینی رعایت میکنن، از اون درشتش تا ریزش. و مسئله اینه، من قبلش تو حرفام اشاره کردم، ما یک زمانی نیاز سکولار شدن، سکولاریسم رو من خیلی گسترده میبینم، همین تو بحث آموزش، این که نهاد مذهب دخالت نکنه یا حداقل اون علما دخالت نکنه، یا در بحث قضاوت یک نیازی احساس شد. ولی در دوره پهلوی اومدن و اینو نهادینه کردن. اون چیزی که خواست و آرزو در دل بعضیا بود، پهلوی اومد اینو پیاده کرد. یک آموزش مدرن مستقل از ملایان شیعه، یک دستگاه قضاوت مستقل از اون چیزی که قبلا فقه شیعی میگفته. ما یک تقریبا دوره 60 ساله یا کمتر داشتیم که حکومت تلاش میکرده که نهادهای سکولار رو ایجاد و نهادهایی که مستقل از اون چیزی بودن که قبلا در دست دین بوده. خب ما بعداً این جامعه شورش کرده علیه این حکومتی که این ظرفیت وجود نداشته این همه حجم از تغییر رو تحمل بکنه. یا خب مردم انگاری باز طرف نهاد مذهب بودن و یه دم که طرف داره همین کمونیستا در اثر نفوذ شوروی که تو تا شمال کشور داشته و اون اتفاقاتی که رقم زده. اما به مرور زمان در دوره جمهوری اسلامی با توجه به اینکه آموزش گسترده شد، جمهوری اسلامی با یک هدف دیگه، چون قبلا پهلوی ایجاد کرده و زیر ساختار اگه این کارو نمیکرد خودش رو ناکارآمد میدید، مجبور دانشگاه رو همون جوری که پهلوی گسترش میداد، درست کیفیت نداشتن در دوره جمهوری اسلامی نسبت به دوره پهلوی، ولی کمیت بهشون داد. یک فضایی در داخل دانشگاه که در هر روستایی هم وجود داشت برای تعامل ایرانی‌ها فراهم شد که با هم صحبت بکنن و از برایند این بود که نسل‌ها تغییر کرد. نسلی که الان ما هستیم، من تقریبا در مورد 15 سال اخیر صحبت میکنم. جامعه ایران به معنای واقعی یک جامعه‌ای که احساس میکنه که یک نظام سکولار به دردش میخوره. اکثریت اگر در مورد 15 سال گذشته صحبت میکنیم میتونم بخش عظیمی از صحبتات رو بپذیرم، هرچند که این رو هم بگم که باز در 15 سال گذشته 5-6 سال گذشته زمین تا آسمون فرق میکنه از زمانی که تفکرات ملی‌گرایی عمومیت پیدا کرد. تفکرات ملی‌گرایی یعنی نسل زد فهمید که باید به هویت خودش برگرده، فرق کرد. بعد در مورد بحث این که نمیدونم خیلی تلاش کردن فلان کنه، جمهوری اسلامی هم داره الان چند دست داره تلاش میکنه که خامنه‌ای رو نماینده الله بر زمین تعریف کنه. مردم دارن شوخی
دستی میکنن با خامنه‌ای. در نتیجه همیشه خواست حکومت‌ها ملاک بر این نیست که اون اتفاق بیفته. برگردیم سراغ موضوع اصلی خود برنامه‌مون. آقا در مورد بحث اون تفاوت، یعنی اون اتفاقی که حضور افغانستانی‌ها میتونه اون فرهنگ رو تغییر بده و اینا، مصطفی هرچند با هم دیگه اختلاف نظر داشتیم ولی خب فکر می‌کنم جمع نظرات جفتمون یک جمع‌بندی خیلی خوبی داشت که میتونه واسه مخاطب ایجاد دغدغه بکنه، بره مطالعه بکنه. در این مورد قرار نیست داخل برنامه‌هایی که نگاه می‌کنید قشنگ همه چیز رو بهتون بدیم. من فقط تلاشم بر اینه که واسهتون ایجاد دغدغه بکنم. خودتون برید مطالعه بکنید، برید خودتون پژوهش بکنید که بتونید دقیق‌تر بفهمید. آقا بیا یکم در مورد اون سازمان ملی مهاجرت واسه من صحبت کن و بعد نقش علم الهدی در حمایت از مهاجران افغانستانی که در راستای اهداف حکومت جمهوری اسلامی دارن کار میکنند. بله خب من یه نکته میخواستم بگم، چون به بحث علم الهدی اشاره کردیم میذارمش برای اون قسمت. فقط یه بحثی بگم، گفتیم که ما هنوز تکلیفمون با خودمون مشخص نیست. شما جوری صحبت میکنید که انقلاب رقم خورده. من دارم در مورد مردم صحبت میکنم و آخرش هم مردم، اگر قرار باشه انقلابی به موفقیت برسه، مردمن. من اون چیزی که مصطفی میخوام هی از موضوع رد بشم، بهت گیر ندم، خودت داری پا میدی بهت گیر بدم. از چه مردمی داری صحبت میکنی؟ نگاه کن یه لحظه نگاه کن. خامنه‌ای میگه مردم، افراد فاندی و باندی مثل معصوم علی نژاد و اینا میگن مردم. خود مردم گویا اصلا صدایی ندارن. بابا خود مردم در همین، ما وقتی میگیم مردم از اون تعدادی که هم فکر من و تو هستن صحبت نمی کنیم. از اون چند میلیون نفری که همین چند روز پیش بلند شدن پای پیاده رفتن تا کربلا هم داریم صحبت میکنیم. ما نمیتونیم یک جامعه رو بگیم دیوار بکشیم وسطش بگیم این طرف دیوار مردم ما هستن، اون طرف دیوار مردم ما نیستن. خیر، اون فرد، منی که ضد مذهب هستم، به طور وحشتناکی ضد مذهب هستم و اسلام رو تروریست ترین مذهب و اون تفکر ایدئولوژی که جاری در جهان میدونم، دارم میگم آقا اون فرد مذهبی بخشی از مردم منه. از کدوم مردم؟ ما وقتی میگیم مردم یه واژه‌ای است که همه دارن ازش استفاده. از کدوم مردم داریم صحبت میکنیم؟ من همینجا یک پرانتز رو باز کنم. من در مورد اون شعار و اون دعوایی که در فضای مجازی نمیگم. مردمی که یک از این که ایران نباشد نگرانن و دو تا دشمن اینجا میبینن. یک، جمهوری اسلامی که روز به روز داره ایران رو به پرتگاه سقوط میبره، و دو، از کسانی که در یک نقطه عطف در سر بزنگاه بخوان همون کاری که جمهوری اسلامی داره میکنه رو اونا در یک شب انجام بدن، یعنی ایران رو تیکه تیکه بکنن. دقیقاً این مردم، حالا من اینجا این بحث رو تموم میکنم، ولی هر کی میخواد بدونه این مردم کیان، این دوتا ویژگی رو بگیر از هر کسی میخواد تو ایران بپرسه. اکثریت مردم اینو قبول دارن. همونی که شما میگین از مرز گذشته رفته اونجا، که یه بحث خیلی مفصل، من حاضرم در مورد اون بحث 40 صحبت بکنم که اصلا داستانش چیه. یا اون مردمی که داخلن اصلا کاملا این عقاید رو رد میکنن که تعدادشون هم خیلی قابل توجهه، و همونایی که میرن به مقبره کوروش با اینکه جمهوری اسلامی نمیذاره. اگر باز بکنن بگن خب یه عده برن مقبره کوروش، یه عده برن سمت کربلا، اون موقع مشخص میشه چه جوریه. خب یه مقداری اگر بری عقب‌تر از کادر داری میای بیرون، بعد کادر دچار مشکل میشه. اگه یکم بری عقب‌تر بشینید مثل اول برنامه ممنون میشم. که کامل از کادر رو سر اومده بود بیرون. نگاه کن، این نکته پایانی رو میگم و اگر دوست داشتی میتونیم ادامهش بدیم تا انتهای برنامه، چون یه 10 دقیقه دیگه بیشتر از برنامه نمونده. اگرم نه میتونیم بذاریم واسه موضوع دیگه، چون من هم خیلی پایه هستم در این مورد صحبت بکنم، در مورد مسائلی که ریشه در آسیب شناسی فرهنگی و اجتماعی داره صحبت بکنیم. خوراک منم این هست که بشین در مورد این موضوع صحبت. فقط این نکته رو بهت بگم که از اون مردمی که داری صحبت میکنی که میگی جمهوری اسلامی نمیذاره، جمهوری اسلامی نمیذاره، بله، ولی همون مردمی که داریم ازشون صحبت میکنی میان میرن نمیدونم کربلا و مقبره کوروش، بلند میشن میرن و میان، همون مردم دارن موسیقی رو گوش میدن که بیسش مدعی است. چرا؟ چون جمهوری اسلامی در چند دهه گذشته تونسته سلیقه موسیقیایی مخاطب رو عوض بکنه، به سمت مدعی ببره. یه بحث فرهنگی خیلی عظیم و گسترده، یه لجبازی هم نداریم با هم دیگه. بر اساس شواهد، بر اساس خونده‌ها، بر اساس فکت ها میایم صحبت میکنیم. با این تفاوت که من تلاش میکنم از واژگانی استفاده بکنم که واژگان حقیقی هستند
میتونم واسه تک تک حرف هایی که زدم یا واژگانی که استفاده کردم مثال عینی بیارم. شما رو نمیدونم که واقعا میتونید این کار رو انجام بدید یا نه. وقتی من میگم که آقا سلیقه موسیقیای مخاطب عوض شده، میتونم واسه شما فکت بیارم. وقتی که میگم آقا من قبول دارم اینو، من قبول دارم. دیگه مشکل چیه اگه قبول داری؟ چون جمهوری اسلامی یک کارگزار توتالیتره، یک کارگزار تمامیت‌خواه. وقتی مردم از هر نوع کنشگری بازداشته میشن، معلومه تو انفعال متن براشون تولید میشه، محتوا براشون تولید میشه. این درسته. یه موضوع ساختار کارگزار ما داریم. حالا اینجا شما این کارگزاره رو بردار بکنیدش کارگزار تمامیت‌خواه، یعنی که دست داخل ساختار از هر چیزی قطع کرده و هر جوری سلیقشه اون ساختار رو دستکاری میکنه. بله، همین الان کتابای آموزشی بچه‌ها هم تغییر دادن. اگه این فضای مجازی نبود، ما چند سال دیگه خود مردممون میشدن تروریستی ترین مردم دنیا. تحت این آموزش وحشتناکی در دانشگاه داره میشه. علوم انسانی رو تغییر دادن، دارن تحمیل میکنن همه چیزو. محتوای فیلم و سریالایی که دارن درست میکنن، برنامه‌ای که به خورد مردم بدن. خوشبختانه یه رقیبی به اسم فضای مجازی و شبکه‌های ماهواره‌ای وجود داره و یا نه. بله، من اینو قبول دارم، اومدن این بیس رو به صورت ناخودآگاه تغییر دادن، ولی خب مردم هم دارن اونو در خدمت مذهب استفاده نمیکنن، به یه سمت دیگه بردن. آقا بیسش مذهبیه دیگه، حالا چه در راستای مذهب باشه چه نباشه. مداحی بیسش مذهب دیگه. حالا چه بیاد از نمیدونم زینب صحبت بکنه داخل اون ترانه، چه بیاد از پارمیدا صحبت بکنه، بیس مداحی، شخصیت، اون کاراکتر، اون افسانه، اون نمیدونم شخصیت مذهبی دیگه. چه فرقی میکنه؟ بعد در مورد این مسائل برنامه دیگه حتما با مصطفی خواهم گذاشت، هرچند که مصطفی به باور من زیاد باش صحبت نکردم. قبل از مصاحبه بود، فکر کنم حدودا 10-15 دقیقه با هم دیگه تلفنی صحبت کردیم که هماهنگی بکنیم. الان در این نیم ساعتی که دارم صحبت میکنم اطلاعات خیلی خوبی دارم، اما به این خاطر که تازه از ایران خارج شده تصور میکنم که ادبیات و انتخاب واژگانش اندک تحت تاثیر همون فضای دانشگاهی یا فضای جمهوری اسلامی است که حالا با گذشت زمان عوض میشه. ولی اطلاعات خیلی درستیه و داخل همین لابلای صحبتات چند تا سرفصل در ذهن خود من باز کردی که حتما باید بشینم در مورد اون مسائل، مخصوصا در مورد بحث قوم شناسی باید بشینم ببینم که چند مرده با هم دیگه چندیم و بعد بیارم داخل مصاحبه بشینیم با هم دیگه کل بکنیم. آقا در مورد بحث سازمان ملی مهاجرت صحبت بکن و در مورد نقش علم الهدی. بله، کل تایم برنامه‌ام 10 دقیقه دیگه بیشتر نیست. بله، سازمان ملی مهاجرت، اولا قبلش اینو بگیم که هر دکون جدیدی که باز میشه، یا خیلی بخوایم عامیانه تر بگیم هر عروس جدیدی در جمهوری اسلامی به عقد سپاه در میاد. سازمان ملی مهاجرت کل تشکیلاتش اساتید دانشگاه جامعه امام حسین و دانشگاه دفاع عالی هستند. تمام تشکیلاتش، کارمندان میانش، اون چارتی که طراحی کردن همین امسال پیشنهاد دادن به مجلس که اونو مصوب کنه و اون سازمان برنامه و بودجه به عنوان معاون وزیر کشور و رئیس سازمان ملی مهاجرت. الان هم یه آقای محمد مبینی اونجاست که میگن دکتر محمد مبینی. این دکترها هم معمولا پسوند پاسدار و سردار از اولش حذف شده و جایگزین کردن با دکتر. الان ایشون هر جا سرچ کنی نمیبینی، ولی اونایی که میشناسن ایشون یکی از پاسداران سپاه هستن که خیلی جا بودن، سوریه هم بودن تا همین اتفاقات سوریه و یه سری کسای دیگه بهشون نزدیکن، اونا همچنان با درجات آنچنانی در سپاه پاسداران هستن. سازمان ملی مهاجرت یک سازمان در واقع وابسته به سپاه ولی در چارت وزارت کشوره و یکی از وظایف اینه که من یه کلیدواژه رو اشاره بکنم. جمهوری اسلامی شاید فردا مهاجرای افغانستانی رو اخراج بکنه. آقای تنگستانی، چرا؟ جمهوری اسلامی پالایشش رو به نظر من انجام داده. یعنی اون کسایی که به دردش میخوردن و به جمهوری اسلامی باج میدن رو گیر آورده متاسفانه برای کارهای مختلف. ما فاطمیون داریم، تظاهرات ها داریم، مراسم قاسم سلیمانی رو داریم. وقتی بین کشته شده ها کیا بودن؟ متاسفانه سوء استفاده از مهاجران میکنه. یک پالایش جمهوری اسلامی در این مهاجرا انجام میده. اونایی که باش کنار میان، حالا نمیگم اکثریت کسی که در ایران میمونه پس با جمهوری اسلامیه، نه، ولی یه درصد قابل توجهی از مهاجرین رو
اونایی که حاضرن به جمهوری اسلامی باج بدن رو راحت اتفاقا نگه می‌داره. اگر این تحلیل رو در نظر بگیریم مصطفی، خب پس اون بحث تغییر ساختار جمعیت چی میشه اگر جمهوری اسلامی اونهایی رو که دیگه نمیخواد پس بفرسته و اون موضوع برنامه‌ای که از ابتداش صحبت کردیم که از الان برمیگردیم دوباره سر خونه اول که خب الان من اینو عرض میکنم. یه شناسه ملی صادر شده، اول گفتن شناسنامه مهاجرتی، بعد مردم که اعتراض کردن گفتن نه، یه شناسه است، ما فقط میخوایم بدونیم اینا کیان تو کشور ما هن. مسئله اینه که یه طرف جمهوری اسلامی که پالایش کرده شاید بخواد اخراج کنه، یه طرف من اول برنامه گفتم مردم افغانستان از افغانستان رانده و از اروپا موندن. این مردمی که چرا نمیرن پاکستان؟ چون ایران معبر گذر به اروپاست. اینا اکثریتشون اومدن که برن اروپا ولی گیر کردن اینجا. مردم افغانستان نمیتونن به افغانستان هم برگردن. یه حکومت سیاه‌تر از جمهوری اسلامی است که اونجا دقیقاً سوژه مرگ و میر خود افغان‌هان. ولی در داخل ایران حالا جمهوری اسلامی میگه یه مهاجر، این که نمیخواد بگه مرگ بر جمهوری اسلامی، خب من کاریش ندارم، حالا میخوام بندازمش بیرون. این مهاجر به هر حال به این راحتی از ایران خارج نخواهد شد. بحران افغانستان یه بحران جهانی. به نظر من جمهوری اسلامی به جای این کارا باید میرفت تو دیپلماسی، به سازمان ملل فشار میآورد. یه فکر اگر یه حکومت درست بود، این الان که فعلا جمهوری اسلامی، اگر ما یه حکومت منطقی در ایران بود، وضعیتمون خوب بود، یه حکومت ملی دموکراتیک خوب با جامعه آزاد در ارتباط ساختار خودمون خوب بود، بخشیشون رو میتونستیم کمکشون کنیم، به کودکانشون نذاریم از تحصیل باز بمونن و به سازمان ملل فشار بیاریم یه فکری بالا افغانی‌ها بکنن. افغانایی که در ایران گیر افتادن اینجا الان نمیدونن چی کار بکنن، پس افغان‌ها در ایران خواهند موند. حالا جمهوری اسلامی هم تلاشش رو خواهد کرد ولی پالایشش رو به نظر من انجام داده. این مسئله که وجود داره، سازمان ملی مهاجرت اومده که خیلی با برنامه تر این کار رو مهاجرت انجام بده و کلی برنامه داره. تو چارتش هم هر کسی، این دوستان میتونن برن نگاه کنن چه برنامه مفصلی برای خودشون نوشتن. و من یه سری اطلاعات شخصی از داخل این سازمان دارم، میدونم که این سازمان کلا در اختیار سپاست. تک تک اشخاصی هم که اونجا کار میکنن شما شاید تو اینترنت سرچ کنی خیلی نبینید، ولی من یک سری داده از این سازمان ملی مهاجرت دارم چون کارم جغرافی سیاسی بوده. وزارت کشور رو میشناسم، قبلا وزارت کشور پروژه هاشو دیدم، یه حوزه‌ای مثل مهاجرت، مثل تقسیمات کشوری، بحث‌های آمایش سرزمینی، اینا مرتبط به ما و بهشون حساسیم، پس اشخاصش هم میشناسیم. این یه مسئله. به نظر من که در مورد آقای علم الهدا ما یه سیاست رسمی سپاه رو داریم که گفتم بحث پالایشه. به نظر من آقای علم الهدا هم خارج از این حرکت نمی‌کنه. یعنی آقای علم الهدایی که فردا اگه مثل طائب یکم فاصله بگیره با اون آرمان‌های خامنه‌ای و سپاه، یک شبه عزلش میکنن. طائب رفته بود نمیدونم زیارت کجا، شب برنگشته و برش داشتن یکی دیگر رو جاش گذاشتن، حالا به هر دلیلی. البته طائب حذف که نشد، سمتش عوض شد و به هر حال کارهای امنیتیشو در برش داشتن، کارهای امنیتیشو در راستای اهداف مجتبی خامنه‌ای داره همچنان انجام میده. به باور من اون داخل اون حلقه هست همچنان. در حد یک دقیقه و نیم دیگه وقت داریم. صحبت پایانیت رو اگر بکنیم ممنونت میشم. در برنامه دیگر با همین موضوع اگر دیگه دوباره نخواد کل بکنه با من، چون که نمیدونم بچه‌ای که جدید میان مثلا اولین بار هست میان داخل برنامه، فکر کنن اگه با من کل کنن خوبه. نه آقا، با من کل کنید میذارمتون گوشه، بعد منم با شما کل میکنم. کل نکنید. اطلاعات مفیدی رو که دارید در اختیار مخاطب بذارید. لجبازی نکنید. لجبازی که نداریم که اومدیم نشستیم که با مخاطب صحبت کنیم، به مخاطب اطلاعات بدیم، واسش ایجاد دغدغه بکنیم. نیومدید بشینید با من کل بکنید که آقا با من کل نکنید. من نوکرت جد آبادتون هم هستم، کوچیک تک تکتون هم هستم، اما زیر بار حرف زور نمیرم، زیر بار ادبیات تزریق شده جمهوری اسلامی نمیرم، زیر اطلاعات غلط و یا اینکه استفاده از واژگانی که میتونه گمراه کننده باشه نمیرم. خیلی هوشیار نشستم به نفع مخاطب صحبت کنم و پرسشگری بکنم. یک دقیقه و نیم صحبت پایانیت رو میشنوم. خب کلا در مورد مهاجرین افغان یه مسئله که وجود داره، یه مشکلات دم دستی وجود داره. خودتون هم اشاره کردین، مردم بیشتر از اون رنج میبرن. یعنی اینکه محیط زیست ما تخریب شده، خدمات نداریم، خودمون شغل نداریم، مسکن نداریم اینا، اما مردم همیشه یه چیزی گوشه ذهنشون باید نگه داشته دارن
صورت مسئله خود جمهوری اسلامی و مسبب این بحران جمهوری اسلامیه. حالا مهاجرا وارد این حوزه شدن، حق دارن که نگران باشن چندین میلیون مهاجر در اونجاست، ولی قبل از هر چیزی، قبل از اینکه به خشم بیان در شبکه‌های اجتماعی در هر جایی بخوان علیه مردم مهاجر و کسایی که پناه آوردن به ایران اینجوری بشورن، این همیشه گوشه ذهنمون باشه که این مشکلاتو مهاجرین ایجاد نکردن. 3 سال مهاجرا اومدن، ما 45 سال درگیر جمهوری اسلامی. یک، دو اینکه خب حجم جمعیتی که قبلا هم اشاره کردم، این حجم قابل هضم نیست برای کشوری که تمام زیرساختاش در هم شکسته، یه حکومت بحران دوست داره و نگرانی بیشتر ما در همون بحث جریانی که ما حس می‌کنیم که به سمت یک انقلاب ملی میتواند برود. یکی سوء استفاده جمهوری اسلامی در همین قضایا برای نمایش‌های انتخابات شاید در دورای بعد، یکی مراسم هاست که اشاره کردم، یکی سالمرگ قاسم سلیمانی بود، یکی بحث سوء استفاده از مهاجرین در گروه‌های نیابتی مثل فاطمیون بود، گروهایی که به موقعش وقتی در ایران بحران میشه در سرکوبا در جریان اعتراضات مردم در ایران استفاده میشه. یکی هم کلاً مسئله مهاجرت یک سوژه خوب برای حکومت بحرانزی جمهوری اسلامی است. این چیزایی که من میتونستم اشاره بکنم، فعلا فکر کنم همین کافی باشه. خیلی ممنون از شما. زنده باد. نیازی نیست از من ممنون باشی، من وظیفه‌ام رو انجام میدم. وظیفه‌ام روزنامه نگاری و اطلاع رسانی و برنامه سازی است. در نتیجه برای چی باید ممنون از من باشی؟ نیاز نیست. دمت گرم از اینکه وقت گذاشتید. صدا تو دیگه ندارم چون برنامه تموم شد. الان صحبت پایانی رو باید بگم، ولی در هفته‌های آینده مجدد مصطفی رو دعوت خواهم کرد. اطلاعات خیلی خوبی داره در این حوزه، داره که این روزها دغدغه خیلی از ایرانیان است، بحث مهاجرت افغانستانی‌ها. و در پایان میتونم بگم آقا مقصر و مسبب تمام این اتفاقات جمهوری اسلامی، همونطور که خود مصطفی هم اشاره کرد. گفتم اشتباه چرا اشاره کرد. بعد باید نگران باشیم، اما نباید افغانستانی ستیزی رو یه بخشی از خرد فرهنگمون یا دغدغه روزانمون بذاریم. باید بدونیم که مقصر اصلی جمهوری اسلامی میتونست مانع ورود اینها بشه. جمهوری اسلامی میتونست از همون ابتدا بیاد برنامه ریزی بکنه، بیاد منظم یک رفتار منظمی داشته باشه. به هر حال اونها هم در شرایطی بودند که مجبور به ترک کشورشون شدن. من نمیخوام دفاع بکنم، نمیخوام حمایت کنم، نمیخوام بگم که آقا اونها مقصر نیستن. به هر حال یک سری ناهنجاری ها رو دارن شکل میدن در جامعه ایران. بخش عظیمی از جامعه ایران که الان زیر خط فقر هستن مجبورن در حاشیه شهرها باشن. حضور افغانستانی ها سبب میشه که مکانی که اونها باید اونجا اقامت داشته باشن در اختیار افغانستانی ها قرار بگیره، اون افغانستانی ها اونجاها رو بگیرن. تمام این دغدغه ها رو میتونم بفهمم. از طرف دیگه افغانستانی ها به دلیل نبود کار نمیدونم میتونن دست به سرقت بزنن یا اینکه نیروی کار ارزان‌تری نسبت به نیروی کار ایرانی باشن. همین چیزا رو میتونم بفهمم، اما مقصر اول و آخر جمهوری اسلامی است. و اما در پایان آقا لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال میدیا خودتون به اشتراک بگذارید و در پایان ملت شریف ایران در دو بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.